بودن با خاتم النبیین تصورش محتاوره تا برسه به تحققش معیت با امیر المؤمنین. اصلا در فکر نمی گنجه معیت با سید الشهدا. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به سید الشهدا، با حسین ابن علی خواهی بود. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به امام زین العابدین، با او خواهی بود. یک ختم قرآن کنی هدیه کنی به امام هشتم، با علی ابن موسی رضا مع شوی. همتون در این ماه رمضان این کار رو بکنید، به دیگران هم بگید. همتون قرآن رو شروع کنید، هرچه می توانید بیشتر بهتر. همه را هدیه کنید به صاحب العصر و الزمان. برحمتك یا ارحم الراحمین، وصلی الله علی محمد و آله.